سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامور. بچه‌ها تو ویدیو امروز قرار آموزش این مدل کیف رو ببینیم، کیف مربریدی جدید که من بهش میگم مدل پاپیون. همونجوری که میبینین شبیه پاپیونه بدنه یک کیف و خب سایزش رو که من گرفتم یه گوشی توش جا میشه به زور و خب البته میتونید سایزش رو طبق سلیقه خودتون تغییر بدین که حین آموزش بهش اشاره میکنم. و اینکه امیدوارم که از این آموزش لذت ببرین. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف احتیاج داریم به 2 سایز مهره. من از سایز 10 و سایز 8 استفاده کردم. توجه داشته باشین که اختلاف سایز مهرهاتون 2 تا سایز باشه. من از 8 و 10، شما میتونید 10 و 12 و به این شکل استفاده کنین. و تقریبا روی هم رفته سایز وزن کیف تقریبا فکر میکنم 250-300 گرم باشه. همچنین تقریبا از 30 متر نخ ماهیگیری شماره 7 استفاده کردم، 1 عدد نخچین و حلقه اتصال رو زنجیر و اینا به سلیقه خودتون. برای شروع تقریبا 2 متر نخم رو جدا میکنم. 4 تا دونه مهره میارم و میندازم داخل نخم. 4می و یا همون آخریو این رو میارم سر نخم، توی دستم نگه میدارم و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش میکنم. 2 انتهای نخ رو به هم میچسبونم، یا به اصطلاح همسر میکنم و میکشم. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. واسه بافت خونه بعد، خونه های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که بچه‌ها 3 تا دونه مهره برمیداریم. یکیشو داخل این سرنخ میندازین، یکیشو داخل اون سرنخ به این شکل. حالا سومی میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین. به شکل مخالف وارد همین مهره میکنین، همسر و میکشین. بچه همین شکلی بافت رو ادامه میدی. الان ببینین این دومی خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. خونه بعد رو هم دقیقا با همین روتین، یعنی 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ و با سومی میبافین. به این شکل سومی خونمون هم تشکیل شد. حالا من یه خونه دیگه هم میبافم با همین روند. به این شکل 4می خونمون هم تشکیل شد. بچه من اینجا میرسم به 5می خونه، خونه آخرم که واسه بافت خونه آخر از ردیف اولتون 3 تا دونه مهره برمیدارم، میندازم داخل یک از سرای نخم، هر 3 تا رو فرقی نداره کدوم، و میبافم. سومی رو توی دستم نگه میدارم، میارم سر نخم و با سر دیگه نخ میبافم. به این شکل محکم میکشم. به این صورت 5مین خونه و آخرین خونه از ردیف اولمون تشکیل شد و الان کار ما آماده است که ردیف بعدی و ردیف دوم رو شروع کنیم. بچه ببینید این ردیف اول من که 5 تا خونه هست، این تعیین کننده یک جورایی میشه گفت طول کیف من هست که حالا بچه ادامه آموزش رو ببینین اگه میخواین سایز کیف رو تغییر بدین تا متوجه بشین باید چی کار کنین. اگه ویدیو رو ببینین یه دور بزنین جلو، حالا یه دور ببینین و بعد نتیجه گیری کنین که چه شکلی میخواین سایز کیف رو عوض کنین. ولی این تعیین کننده طولتونه. این کیف من که سایزش رو دیدین به چه شکله. حالا واسه شروع ردیف دوم 3 تا دونه مهره برمیداریم و بچه ببینید الان 2 سرنخ داریم. این سرنخ به سمت بیرون بافته، این سرنخ به سمت بافته. هر 3 تا رو الان بندازین داخل این یکی که به سمت بیرون بافت هست و ببافین. به این شکل
و ببافیم. این از خونه اول از ردیف دوممون. خونه های بعد رو وارد یک روتین میشیم. به این شکل که نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین در وهله اول. حالا اینجا بچه‌ها 2 تا دونه مهره بردارین و هر دوتا رو بندازین داخل این نخ بالاتون و ببافین. خیلی خوب بچه، اینم از دومین خونه از ردیف دوممون. خونه های بعد رو هم با روتین همین خونه، یعنی نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. زهری مار صدا ما رو کشت. بچه به این شکل اینم از خونه بعد. حالا خونه بعد رو هم دقیقا با همین روتین ببافین. خیلی خوب بچه، الان رسیدیم به آخرین خونه از ردیف دوممون. اینجا نخ پایین رو که اول از مهره کناریش رد کنیم، اینجا به این شکل. حالا اینجا 2 تا دونه مهره‌تون رو بیارین و هر دوتا رو بندازین داخل همین نخ پایین و ببافین. به این شکل هم از اتمام ردیف دوم. بچه حالا روتین همین ردیف رو، شروعش، پایانش، خونه های وسط رو در نظر بگیرین و همین شکلی ردیف های زیادتری ببافین. من حالا میبافم، چند ثانیه دیگه بهتون میگم که چه شکلی به چه اندازه و اینا ادامه بدین. خب بچه ها، من بافت رو ادامه دادم. همونجور که الان میبینین من 21 ردیف اینجا بافتم. بچه ببینید این تعدادش باید چجوری باشه. اگه که سایز من میخوایم ببافین که دقیقاً به همین تعداد ببافین. ولی بهتون بگم که چه اتفاقی افتاده. بچه ببینید این قرار بدنه کیف ما باشه. بدنه کیف یعنی چی؟ یعنی دیواره جلویی، دیواره عقبی، کف کیف و در کیف. خب بچه‌ها، من اینجا 6 ردیف رو به عنوان دیواره جلویی گرفتم. 1 2 3 4 5 6. این دیواره جلوییه. خب کف کیف رو بچه هر سایزی که میخواستیم ببافین تعداد کف کیفتون 3 تا دونه باشه. خب 3 تا و بعد دوباره 6 تا دونم، 6 تا ردیف هم واسه دیواره عقبی و 3 تا هم میاد روی قسمت، یعنی مماس میشه با کف کیفتون و بقیهش هم میاد رو این قسمت. یعنی در از 6 ردیف واسه در کیفمونه که 3 تاش میاد این بالا و با بقیه میاد روی دیواره جلویی قرار میگیره. یه همچین حالتی. حالا این از فلسفه این بود، توضیح این که چه شکلی این رو ادامه بدین. حالا سایزی که میخواین رو واسه خودتون تعبیه کنین. دیوار جلوی، دیوار عقبی 1 سایز، کف 3 تاست و حالا ببینین که رو هم تا چه حد میخواین اندازش رو بزرگ و کوچیک کنین. خب بچه ها، واسه ادامه دوباره من 2 متر نخ آوردم و حالا بافتم رو به این سمت جلوی خودم قرار دادم به این شکل و حالا از اینجا شروع میکنم. اینجا مهره های سایز 8 رو میارم، از این مهره نخم رو رد میکنم و میخوام شروع کنم به یک ردیف جدید با مهره های سایز 8. 3 تا دونه مهره برمیدارم، هر 3 رو میندازم داخل این سر نخ و میبافم.
این خونه اول از ردیف اولمون. بچه‌ها ادامه همون روتین همیشگیه که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه در وهله اول. به این شکل و داخل نخ بالا دو تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل هم از دومی خونه. بچه روتینش همونه، فقط الان تعداد خونه های وسط زیاد شده. الان همین روتین رو باید ادامه بدین. نخ پایین مهره کنید، 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا و ببافین. همینه روتینش. الان اینو میبافین تا برسیم به این انتها. دوباره این ردیف به اتمام میرسه و ردیف روی ردیف میبافین. حالا من یه چند ثانیه دیگه میام بهتون توضیح میدم. بچه اگه نختون کوتاه اینا شد و نمیدونستین چیکار کنین، ویدیو اولتون رو یا حالا اطلاعی ندارین، ویدیو فلسفه اضافه‌گر نخ جدید رو ببینین و بافت رو به همین شکل ادامه بدین. خب بچه‌ها من این ردیف رو الان خونه آخرش هستم. ببینین بچه‌ها وقتی که دارین این ردیف رو میبافین این کارتون یه چینی میخوره. این شکلی اومدم بهتون نشون بدم. الان 2 تا دونه مهرم رو میندازم داخل نخ پایین و بافت ردیف اولم رو به اتمام میرسونم. حالا شما دقیقاً باید برین یک ردیف دیگه ببافین و بیاین. خیلی خوب بچه‌ها، اینم از ردیف دوم. من بافتم، نخم رد کردم و همه اینا بافتم. الان به این شکل شده. حالا از اول ویدیو تا الان چیکار کردیم؟ این تیکه رو بافتیم. دقیقاً به یه تیکه دیگه به همین شکل ببافین و بیاین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من 2 تا تیکم رو به همین شکل که می‌بینین بافتم. حالا بچه ببینین، اگه شما سایز کیفتون متفاوته نگاه کنین. این وسطیه اون قسمت اتصال پاپیونتورمونه. خب بچه ها بر اساس اندازه این قسمت های این سمتیتون اینجا رو میتونید سایز رو تغییر بدین. انقدر فاصله داشته باشه همین اندازه. مثلا من، یعنی منظورم این که تعداد این ردیفای سفید رو، تعداد ردیفای اون خونایی با سایز 8 تون رو میتونین بیشتر و کمتر کنین. سلیقه‌ایه، اینا رو دیگه خودتون باید مدیریت کنین. حالا بچه‌ها دوباره تقریبا 2 متر من نخ میارم. حالا این 2 تا تیکه رو میخوام هم دیگه وصل کنم. این شکلی جلوی خودم قرارشون میدم و بچه‌ها ببینین از یک از تیکا بعد شروع کنین. من از این تیکه، این خونش، همین خونه اول، این مهره این سمتش، نخم رو به این شکل رد میکنم. حالا یه دونه مهره برمیدارم و میندازم داخل این یکی سر نخم به این شکل. و حالا اون یه تیکه دقیقاً اون مهره بود که از این تیکه شروع کردیم. حالا قرینش روی این تیکه میشه این مهره. نختون رو از این سمت به پایین رد میکنیم و میکشیم. میبینین این مهره است. حالا میکشیم 2 سر نخ رو به این شکل. حالا اینجا یه دونه مهره برمیدارین میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، میبافین و محکم میکشین. به این شکل اولین خونه رابطمون این خونه هست تشکیل شد. حالا واسه خونه های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که این نخ سمت راست رو از مهره کناریش و این نخ سمت چپ رو هم از مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل یه دونه مهره برمیدارین. حالا میندازین داخلی یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل دومی خونه رابطمون هم اینجا تشکیل شد. حالا همین روتین رو ادامه میدین. نخ سمت چپ و راست رو از مهره‌های کناریش رد میکنین و با یه دونه مهره بافت میزنین تا برسین به انتهای این تیکه. من وصل میکنم و میام. خیلی خوب بچه‌ها، من این اتصال رو انجام دادم و الان یه همچین بافتی و یه همچین شکلی به دست اومده. بچه‌ها الان میخوایم کناره های کیفمون رو ببافیم. بچه ببینین اونجا بود که بهتون توضیح دادم که دیواری جلویی تعداد، دیواری عقبی تعداد، کف و در کیف. ببینین اونایی که سایز من سایز دیواری جلوییم 6 ردیف بود. حالا چیکار باید بکنم؟ یه گوشه از نگاه کنین بافتتون این شکلی جلوی خودتون قرار میدین.
از اینجا میشمارین به تعداد ردیف‌های دیواره جلویتون. من 6 تاست. 1 2 3 4 5 6. حالا این شیشمی که این خونه باشه با این خونه هفتمی کناریش رو نختون ازش رد کنین. ببینین به این شکل. این شیشمی این هفتمی نخم رو به این صورت ازش رد میکنم از هر دوتای این مهره ها. حالا اینجا دو دونه مهره برمیدارم و بچه ببینین میندازین داخل اون سر نخ که به سمت همون دیواره جلوییتونه. ما از اینجا شمردیم دیگه، از همون بالا این دیواره جلوییه. بندازین داخل این سر نخ که به این سمت هست، به سمت دیواره جلویی و ببافین. بکشین. نگاه کنیم بچه ها، اولین خونه کناره کیفمون اینجا تشکیل شد. حالا بهتون گفتم بچه کف کارمون 3 تا ردیف بود، همینجوری یادتون باشه. این اولین ردیف رو پوشش میده. میریم سراغ دومی. این خونه کناری و این نخ کناری رو از مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل. حالا 2 تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. به این شکل. اینم دومی ردیف کف رو پوشش میده. حالا میرسیم به آخرین ردیف از کف. نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. در مجموع از 2 تا دونه مهره. به این شکل. حالا اینجا یه دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل یه سر نخ و میبافیم. به این شکل هم از ردیف اول کنارهمون. اینجا بچه‌ها حالا میخوایم ردیف دوم شروع کنیم. اینجا این نخ رو که به سمت بیرون کیف هست از این مهره کناریش رد کنیم در وهله اول. حالا 2 تا دونه مهره برداریم، بندازیم داخل همین سر نخ و ببافیم. به این شکل خونه اول از ردیف دوم تشکیل شد. خونه دوم رو نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. دو تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. به این شکل نم از خونه دوم، خونه آخر از ردیف دوم و نخ پایین رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم و با یه مهره میبافیم. به این شکل بچه‌ها حالا روتین این ردیف دومیه رو شروع خونه وسط و پایینش رو همینجور تکرار کنین، ادامه بدین تا این دیواره جلویی رو پوشش بده. الان من 2 ردیف رو بافتم. دیواره جلوییم چند ردیف بود؟ 6 ردیف و 4 ردیف دیگه هم میبافم و میام که بهتون بگم در ادامه چیکار کنین. خیلی خب بچه‌ها ببینیم من این سمت رو کامل بافتم. حالا اون سمت رو هم به همین شکل وصل کنین و بیاین. خیلی خب بچه‌ها من اینجا این حلقه رو وصل کردم که آموزشش رو میذارم. اگه گذاشته بودم که میرین توی کانال ببینین، ولی اگه الان ویدیو رو تازه دارین میبینین یه چند روز دیگه آپلود میشه. قفلش هم که به این شکل وصل کردم که با توجه به آموزش فلسفه اضافه کردن نخ جدید میتونین بریم ببینین. بذارید من ببندمش. بچه‌ها ببینین یه همچین
شکلی که اگه از پشت بگیرینش بیشتر اون حالت بافت پاپیونیش پیداست. و اینم از این آموزش. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. بچه‌ها اگه از این آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو لایک کنین، کامنت بذارین، انرژی بدین تا ویدیو بیشتر دیده بشه. من انرژی بیشتر بگیرم واسه تو ویدیو بیشتر بذارم. اگه از این ویدیو لذت بردی، اینجا کانال ژانر رو پر از این آموزش هست. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.